سلام دوستان عزیز، به کانال بافتنی با مینا خوش اومدید. امیدوارم که دوستان حالتون خوب باشه. امروز براتون این مدل بافت رو آماده کردم که اسم بافت هست مدل آکاردئونی یا یک نوع پلیسه هستش دوستان، که الان من دارم باهاش یک لباس رو میبافم. گفتم قبلش این مدل رو بهتون آموزش بدم که وقتی که لباس رو خواستید ببافید دیگه این مدل رو بلد باشید، که مدل ساده ای هستش چون که از بافت ساده تشکیل شده. یک رج از زیر، یک رج از رو تشکیل شده که من یک نمونه کوچیک با رنگ آبی براتون بافتم. به این صورت هستش و این هم همون لباسیه که دارم آمادش میکنم دوستان، که قسمت جلوی پشت لباس رو بافتم. ببینید دامن لباس به این شکل در میاد. به نظر من که بافت بسیار زیبایی هستش. بعد لباس که آماده بشه براتون ویدیوش رو میذارم. دوستان برای سرانداختن دانه ها برای این مدل مضربی از 8 تا دونه باید سر بندازید. مثلا اگر 4 تا از این حاشیه ها رو خواسته باشید داشته باشید، ببینید این یک ستون رو مثلا بخواید داشته باشید از 8 تا دونه تشکیل شده و اگر 4 تا رو بخواید مثلا ببافید میشه 4 8 تا 32 تا و 2 تا دونه هم برای اینکه این مدل رو بتونیم ببافیم 2 تا دونه باید کم بکنیم دوستان. یعنی اگر 4 تا از این بافت رو بخواید داشته باشید حاشیه ها رو میشه 32 تا، 2 تا دونه هم کم بکنید میشه 30 تا دونه، که من الان با نمونه کوچیک براتون بافت رو توضیح میدم. ببینید من الان 30 تا دونه سر انداختم. میام 8 تا، گفتیم که از هر کدوم از این قسمت ها از 8 تا دونه تشکیل شده. میایم 8 تا دونه رو از رو میبافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 و بعد 8 تا دونه رو هم از زیر می بافیم. 1 2 3 4 5 6 7 8 دوباره 8 تا دونه از رو. 1 2 3 4 5 6 7 8 2 تا دونه که کم کرده بودیم الان 6 تا دونه اینجا هستش. آخرین بار از رو بافتم. این 6 تا دونه رو میایم از زیر میبافیم. 1 2 3 4 5 و دونه آخر 6. هر کدوم از اینها ببینید از 4 رج تشکیل شده. 4 رج 4 رج 4 رج. خب الان من باید 4 رج دونه ها رو به همون شکلی که میبینم ببافم. الان یک رجش رو بافتم. رج دوم هستیم. الان اینجا دونه ها از رو هست، از رو میبافم. این دومین رج هستیم. بعد اینجا دونه ها از زیر هست، از زیر میبافم. دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. دوباره اینجا دونه ها از رو هست. 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا، این 8 تا از رو هست و بعد این دونه ها از زیر. خب رج دوم به این صورت. رج سوم هم دوباره دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. اینجا دونه ها از رو هست، از رو میبافیم. دوباره این 8 تا از زیر، از زیر میبافیم.
این دونه ها از روه، از رو میبافیم و دونه های آخر از زیر هستش. خب الان نگاه بکنید این پشت رو، این رج اول که سر انداختیم از این سمت، ببینید الان 1 2 3 تا بافت رو داریم، اینا باید 4 تا بشه. این رج اول رو اینجا حساب نمی کنیم چون رجیه که سر انداختیم. پس یک رج دیگه من می بافم دونه ها رو به همون شکلی که می بینم. اینجا بافت از رو هست، از رو می بافم، اینجا از زیره، این قسمت از رو، و این دونه های آخر از زیر. خب دوستان الان ببینید 4 رج رو ما بافتیم. حالا این قسمت باید جابجایی ها رو انجام بدیم. به چه صورت هستش؟ ببینید ما با 8 تا دونه از رو شروع کردیم، با 6 تا دونه از زیر تموم کردیم. حالا 4 رج که بافتیم از این سمت باید شروع بکنیم. ببینید الان با 6 تا از زیر شروع میکنیم، یعنی دقیقاً برعکسه. الان 1 2 3 4 5 6 تا از زیر شروع کردیم و بعد بافت 8 تایی داریم. 8 تا از رو، 2 تا 3 تا 4 تا 5 تا 6 تا 7 تا 8 تا و بعد 8 تا از زیر. 1 2 3 4 5 6 7 8 و بعد دوباره از رو. 2 3 4 5 6 7 8. حالا دوباره میایم این یه رج رو بافتیم، 3 رج دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم میبافیم. یعنی دقیقاً اینجا دونه ها رو به همون شکلی که دیدیم بافتیم، 4 رج شد. این قسمت هم همینطور هستش، باید 4 رج که یک رجش رو الان بافتیم، 3 رج دیگه مونده، دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم ببافیم. الان من 4 رج دونه ها رو بافتم. ببینید 1 2 3 4. بعد دوباره باید جابجا بکنیم. حالا جابجاییمون ببینید این دوتا تکه هی تکرار میشه. الان دوباره باید از این قسمت شروع بکنیم، یعنی با 8 تا دونه از رو شروع بکنیم. 1 2 3 4 5 6 7 8. با 8 تا از رو شروع میشه این قسمت، با 6 تا از زیر تموم میشه. یعنی دقیقاً مثل قسمت اولین رج که بافتیم. خب الان 8 تا دونه از زیر. 2 3 4 5 6 7 8. 8 تا دونه از رو. 2 3 4 5 6 7 8 و 6 تا از زیر. 1 2 3 4 5 6. یعنی دقیقا ما داریم انگار از رج اول این قسمت رو میبافیم. 3 رج دونه ها رو به همون شکلی که میبینیم دوباره میبافیم و بعد تکرار میشه دوباره این قسمت. خب الان 4 رج رو دوباره من بافتم دوستان، یعنی این تکه بافته شده. الان دوباره باید از این قسمت شروع بکنیم، یعنی با 6 تا دونه از زیر شروع بکنیم.
دوباره بعد از اینکه 4 تا رج رو بافتید باید این قسمت تکرار بشه، یعنی دوباره با 6 تا دونه از زیر شروع میشه و این قسمت با 8 تا دونه از رو تموم میشه و مدلتون با تکرار این دوتا قسمت به وجود میادش. فقط این رو بهتون بگم که اگر شما خواستید پیراهنی ببافید، یعنی دامن لباس رو ببافید که اگر برای سایز مثلا بزرگتر خواستید سر بندازید، هیچ وقت با 8 تا دونه نباید اضافه بکنید، باید 16 تا دونه اضافه بکنید، چون که این قسمت ها باید زوج باشه دوستان. الان ببینید دامنی که من دارم میبافم، دامن این لباس 2 4 6 8 10 12 14 تا هستش، اینا باید زوج باشه، این رو فراموش نکنید. امیدوارم که از بافت این مدل لذت ببرید، ببافید و خوشتون بیاد دوستان. مدل بسیار زیبایی در میاد. اگر دوست داشتید کانال رو حمایت بکنید با لایک و کامنت دوستان، که لایک کردن شما کمک زیادی به گسترش این کانال میده. از همه شما دوستانی که برام پیام میفرستید و تشکر میکنید، من هم از شما صمیمانه تشکر میکنم از لطفتون. همه شما دوستان به من لطف زیادی دارید. بعد امیدوارم که همیشه شاد و سلامت باشید دوستان. خدا نگهدار.